درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که با یک آموزش جذاب دیگه در خدمتتون هستم. قراره که بهتون یاد بدم چطور این کیف فوق‌العاده زیبا رو بافت بزنید و توی آموزش کامل براتون توضیح دادم که اگر از این تبله ها یا از این دهانه کیف نداشتید چه کار بکنید و با بافت این قسمت ها رو آماده بکنید. اما اگر دلتون بخواد که این مدلی کیف داشته باشید، بافت بسیار فوق‌العاده‌ای داره. پنلی که ما بافت زدیم یه بافت بسیار جذاب و حصیری داره که من خدمتتون عرض کردم با هر نخ و قلابی دلتون بخواد میتونید این بافت رو بزنید، هیچ محدودیتی ندارید. من با نخهای رافی و نواری بافت زدم و حدوداً 200 متر نخ برای این سایز کیف برای من مصرف شد و شما میتونید با نخهای مکرمه کتان، مکرمه پلی استر این بافت بسیار جذاب و زیبا رو داشته باشید. بافتو که یاد بگیرید میتونید حتی مدل های دیگر رو هم روی این مدل پنل ها، چه مدل ساده چه مدل های دیگه، پیاده سازی بکنید. و همونطور که خدمتتون توی آموزش عرض کردم بهتون گفتم که چطور اگر از این تبله ها نداشتید چطور با بافت این قسمت ها رو شما کامل بکنید. پس ازتون میخوام که این آموزش رو کامل تا انتها ببینید و بخش هایی که برای تبله ها برای بافت توضیح دادم رو حتما گوش کنید که فرمولی که بهتون دادم برای قسمت تبله ها رو بتونید اگر تبله نداشتید بافت پای کوتاه یا هر مدل دیگه‌ای که دلتون بخواد پیاده سازی بکنید. برای کناره ها از این تبله ها احتیاج دارید که برای کناره ها هست و برای دهانه هم میتونید از بندهای باریکتر یا بندها یا این مدل بندهای بزرگ استفاده بکنید. یه دونه هم بند آویز هست که تمام اینها رو بچه‌ها میتونید با بافت هم داشته باشید. حتما نباید از این مدل ها داشته باشید. اما من توی کانال تلگرام توضیح دادم خدمتتون که از کجا میتونید این تبله ها رو تهیه بکنید. پس اگر عضو کانال تلگرام نیستید آدرس کانال تلگرام رو براتون روی تصویر میذارم و میتونید عضو کانال تلگرام بشید. اونجا اطلاعاتی در رابطه با متریال مورد نظرتون میذارم که چه فروشگاه هایی معتبر هستن و میتونید به راحتی این مدل تبله ها یا هر آنچه که نیاز دارید رو توی کانال اعلام میکنم، میتونید تهیه بکنید. در هر صورت در خدمتتون هستم. خیلی خوشحالم که این آموزش رو براتون ضبط کردم. یکی از کیف هایی بود که خودم خیلی دوستش دارم و دوست داشتم آموزشش رو برای شما هم بذارم. فوق العاده زیبا هستش و این کیف هم جادار هست و هم به راحتی شما میتونید با هر نخی که دلتون بخواد بافت بزنید. حتی بعد از اینکه این پنل رو کامل بافت زدید میتونید برای خودتون اگر دلتون بخواد آسترکشی داشته باشید به اندازه مستطیل پنلتون پارچه رو برش بزنید، دوردوزی بکنید و حتی براش جیب هم بذارید اگر دلتون بخواد. من خب خیلی فرصت این کارا رو ندارم، بیشتر آموزش ضبط میکنم براتون و اینکه لطفاً این آموزش رو فقط از طریق یوتیوب خودم دریافت کنید چون این آموزش فقط و فقط برای کانال یوتیوبم ضبط شده و خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. بریم با هم آموزش رو ببینیم. من توی آموزشم توضیح دادم که قلابتون بسته به نوع نخی که استفاده میکنید میتونه متغیر باشه. مثلا من برای این نخ و این مدل بافت قلاب شماره 4 استفاده کردم و ما یه آموزش دیگه هم داشتیم، یه آموزش زیر لیوانی بوهو که بافت شبیه اون هست. اگر بافت با این مدل نخ برای شما خیلی واضح نبود میتونید وسط آموزش به اون آموزش هم مراجعه کنید. اونجا با نخ مکرمه کتان بافت رو زدیم و با هم زیر لیوانیش رو هم بافتیم. این مدل بافت بسیار جذابه، برای پادری میتونید استفاده کنید، فرشینه های مستطیل یا مربع، زیر بشقابی و حتی زیر لیوانی هم که قبلا ما آموزشش رو دادیم. یکی از پترن هایی هست که من خودم خیلی دوستش دارم. بریم آموزش رو با هم ببینیم و منتظر عکس کار خوشگلتون هم هستم. خب دوستان نازنینم، برای اینکه ما بافت رو داشته باشیم باید یه پنل ببافیم که این پنل برای این تبله هایی که ما اینجا داریم باید به اندازه‌ای، ببینید باید از این قسمت اندازه بزنید، خب این قسمت تا اینجا و یک پنل ببافید که بتونه این قسمت ها رو کامل کاور کنه. خب حالا این پنلی که من بافتم یه چند رچ هنوز کمه، نخم تموم شد.
خب میخوام به شما نشون بدم. ببینید هنوز یه مقدار دیگه باید ببافم، حدود 4-5 سانت، و ما این پنل رو باید باف بزنیم. اندازه یه پنل یعنی قسمت عرض پنل به خودتون بستگی داره که چقدر میخواین پهنای کیفتون باشه. اگر دلتون بخواد میتونید پهنای این کیف رو بزرگتر هم بکنید. در حال حاضر من عرض این پنل رو 16 سانت، تقریبا نزدیک 17 سانت در نظر گرفتم. خب پس پنلی که دارم 17 سانت هست. شما میتونید مثلا این فاصله این قسمت تبل این طرف تا این طرف تبل رو مثلا 20 سانت در نظر بگیرید، 22 سانت در نظر. این به خودتون بستگی داره. من کامل در ادامه آموزش بهتون میگم که به چه صورت بافتمون رو انجام بدیم. همونطور که خدمتتون عرض کردم شما میتونید به راحتی با هر نخی که دارید، اصلا خودتون رو محدود به نخ نکنید. این مدل رو من قبلا توی زیرلیوانی ها بهتون آموزش دادم و با نخ مکرمه 2 سوزنه اگر اشتباه نکنم یا 3 سوزنه بهتون آموزش دادم و به راحتی شما میتونید این مدل رو با مکرمه ها هم باف بزنید. نکته دیگه این هست که اگر از این تبله ها ندارید، البته من آدرسش رو توی دیسکریپشن میذارم، جایی که بتونید تهیه بکنید که از کجا میتونید این تبله ها رو تهیه بکنید. و اگر دوست دارید که کناره ها هم بافت باشه، شما میتونید این قسمت رو بافت بیضی بزنید، یعنی 2 تا بیضی ببافید یا 2 تا مستطیل ببافید و برای قسمت کناره ها استفاده بکنید. ما کفی مستطیل رو آموزشش رو داشتیم، میتونید از همون روش کفی مستطیل که توی کیف ساده بهتون آموزش دادم میتونید از اون استفاده کنید. کفی بیضی هم توی همین کانال قبلا داشتیم، میتونید محاسبه بکنید 2 تا پنل بیضی یا مستطیل ببافید و برای کناره های کیفتون استفاده کنید. پس اگر از این تبله ها هم نداشته باشید هیچ اشکالی نداره، به راحتی میتونید این باف رو انجام بدید. به خاطر اینکه این بافت نیاز داره به دقت خیلی زیاد، من این رنگ رو برای این تبله انتخاب کردم که رنگ کره‌ای هست اگر اشتباه نکنم، یه رنگ کرم ملایم هست و دوست داشتم که به شما با دقت زیاد آموزش بدم برای اینکه شما بهتر ببینید توی بافت از این رنگ استفاده میکنم. خب همونطور که خدمتتون عرض کردم پهنای بافتتون به خودتون بستگی داره. برای این مدل بافت من از قلاب شماره 4 با این نخ استفاده کردم که شما بر اساس نخی که انتخاب میکنید قلابتون رو هم انتخاب میکنید. پس ضخامت قلابتون به ضخامت نختون بستگی داره. این که میپرسید مثلا من حتما باید با قلاب شماره 4 باف بزنم ولی نخم متفاوته، نه، شما باید نختون رو ببینید به چه صورت هست، با چه قلابی راحت تر هست. مثلا برای این نخ ننوشته که قلاب شماره چند، ولی با 3.5 و 4 میتونید به راحتی این باف رو انجام بدید. خب برای بافتتون شما باید زنجیره بزنید. تعداد زنجیره ها همونطور که عرض کردم به خودتون بستگی داره. ما از قسمت عرض بافت رو به صورت رفت و برگشت انجام میدیم. بافتش بسیار آسونه، دقت میخواد و ازتون میخوام که با دقت این آموزش رو کامل ببینید و بافت زیباتون رو انجام بدید. خب من میام و تعداد زنجیره ها باید فرد باشه. من میام زنجیره میزنم، حالا هر چند تایی که شما دلتون خواست عرض کارتون باشه. ببینید مثلا من میشمرم تعداد زنجیره ها باید فرد باشه: 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 و 25 تا. من 25 تا زنجیره میزنم. حالا زنجیره که زدید متر کنید، ببینید که آیا اون میزان ارزی که شما مد نظرتون هست این زنجیره ها داره، یه دونش رو حساب نکنید. خب ببینید الان 17 سانت شده بر من. خب حالا میخوایم بافت رو شروع کنیم. همونطوری که توی خیلی از آموزش ها خدمتتون عرض کردم، ما برای اینکه زنجیره ها لبه تمیزتری داشته باشه توی لوپ های پشتی، یعنی زنجیره ها رو برمیگردونیم و توی این حلقه هایی که پشت زنجیره ها هست، ببینید توی حلقه هایی که پشت این زنجیره ها هست بافتمون رو انجام میدیم. خب من زنجیره اول رو رها میکنم. خب پس تعداد زنجیره هامون فرده
ولی تعداد پایه هایی که میبافیم در نهایت زوج میشه. خب ببینید من یه دونه زنجیره رو رها میکنم و میام از زنجیره دوم توی لوپ پشتی شروع میکنم پایه کوتاه بافتن. یعنی هر تعداد زنجیره که دارم یه دونه کم میکنم و تعداد پایه های کوتاه رج اولم میشه زوج. خب و دقت کنید اگر مبتدی هستید پایه اول و پایه آخر رو مارکر بذارید. خب برای من کامل مشخصه، پس مارکر هم حتما بذارید اگر مبتدی هستید. خب من الان دارم توی لوپ های پشتی، ببینید این گندمیه، این طرف دارم پایه کوتاه میبافم و تا انتهای رج پایه کوتاه هم رو میبافم. من میخواستم با نخ مکرمه بافتو بزنم که شماها راحت تر ببینید، اما از اونجایی که خیلی وقتا میگید با نخی که خودت باف میزنی بباف که ما هم ببینیم، من این نخ رو انتخاب کردم. و همونطوری که خدمتتون عرض کردم شما میتونید برید توی پلیلیست همین کانال و زیرلیوانی ها رو ببینید. زیرلیوانی بوهو رو من با همین تکنیک بهتون آموزش دادم، اون رو با نخ مکرمه بافتم. میتونید برید نمونهش رو ببینید و اگر دلتون بخواد این کیف رو با نخ مکرمه باف بزنید میتونید با نخ مکرمه پلی استر، مکرمه های کتان، 2 سوزنه، 3 سوزنه، 5 سوزنه، 4 سوزنه باف بزنید، به خودتون بستگی داره. ولی من چون این تبله قهوه‌ای رو داشتم تصمیم گرفتم که با رنگ کره‌ای این مدل نخ باف بزنم. همونطور که گفتم این دیگه به خودتون بستگی داره. خب صحبت کردم که رجم تموم بشه. خب هنوز تموم نشد، من تا آخرین رو میبافم. ببینید دارم توی لوپ های پشتی بافتو میزنم. پایه آخر رو توی زنجیره توی لوپ پشتی وارد نمی کنم، تو وسط زنجیره وارد میکنم و این رج رو پای کوتاه بافتم. خب رج 2 و 3 رو بهتون آموزش میدم و شما میتونید به راحتی این باف رو تکرار بکنید. خب حالا الان ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 و 24 تا پایه دارم. حالا ببینید انتهای رج که میرسید یه دونه زنجیره میزنید. خب و کار رو برمیگردونید. این زنجیره رو حواستون باشه توی رج بعد نمیخوایم باف بزنیم. کار رو برمیگردونم و بعد میام ببینید اینجا یه دونه پای کوتاه و پایه بعدی هم پای کوتاه میبافم. خب پس ما ابتدای هر رج 2 تا پایه کوتاه میبافیم. حالا ببینید پایه اول رو مارکر بزنید. پایه سوم رو بچه ها من میام توی پایه اول این رج پایین تر، اونجایی که ببینید اینجایی که به جای اینکه بیام اینجا بافتو بزنم، خب ببینید به جای اینکه بیام اینجا بافت بزنم میام اینجا که اینجا توی این قسمت قلابم رو وارد میکنم. یعنی این پایه رو نمی بافم، به جاش میام اینجا 1 و 2 تا پایه میام عقب‌تر و توی این زنجیرهایی که اینجا ما باف زدیم خب میام اینجا و قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم. خب نخو که گرفتم میکشمش به این صورت به این طرف و یه مقدار نخ اینطوری اریب میشه. خب پس به جای اینکه این پایه رو اینجا ببافم میام و توی پایه اول اونجایی که نخ زنجیره هم هست اونجا باف میزنم و این بافتم رو تکمیل میکنم. پس این پایه سوم رو رها میکنم. پایه چهارم ببینید پایه چهارم رو عادی پایه کوتاه معمولی میبافم. خب پایه پنجم یعنی پایه بعدی رو به جای اینکه اینجا باف بزنم میام 1 و 2 تا پایه، ببینید این پایه رو که رها کرده بودم اینجا میام قسمت پایین یعنی یه رج پایین تر از این پایه میام اینجا بافتم و میزنم. پس الان ببینم شما خوب میبینید. آره ببینید بچه ها من به جای اینکه بیام قلابم رو اینجا وارد کنم خب برای پایه پنجم میام اینجا، یادتونه که این پایه رو رها کردیم. خب داخل این پایه که توی این رج هست کاری ندارم، میام یه رج پایین تر یعنی توی همین زنجیره هایی که اینجا داریم قلابم رو وارد میکنم. خب به این صورت اینجا قلابم رو وارد میکنم یعنی به جای اینکه اینجا پایه رو ببافم اینجا میبافم. پس این پایه اینجا رها میشه.
خب نخو میگیرم میکشم و اینجا پایه رو میبافم و این پایه رو رها میکنم. ببینید من این پایه رو رها میکنم، این پایه رو میبافم، این پایه بعدی رو هم باید رها کنم، به جاش میام پایین این پایه که رها میشه اینجا، یعنی 2 تا پایه قبلتر و یه رج پایین تر بافتم و میزنم. خب اینو رها میکنم، توی این پایه رها میکنم به خاطر اینکه اینجا بافتم و زدم دیگه، درسته؟ توی این پایه بعدی میام پایه کوتاه معمولی توی رج خودش میبافم. حالا پایه بعدی رو اینو نمی بافم، به جاش گفتم کجا؟ این پایه که رها کرده بودیم توی این زنجیره. اگر از قسمت پایین هم بخواین حساب کنید، ببینید توی این زنجیره من باف زدم، اینو رها میکنم و اینجا، یعنی از قسمت پایین هم یکی در میون میشه. خب به این صورت توی یه رج پایین تر من دارم باف میزنم. رج اول یه ذره شاید رج اول دوم براتون سخت باشه، ولی بعد خیلی خیلی بافتش آسون میشه. خب دقت کنید وقتی نخو میگیرم نخو میکشم، خب و این پایه به جاش اینجا بافته شد. حالا میام توی پایه بعدی، ببینید اینجا قلابم رو وارد میکنم و پایه کوتاهش رو میبافم. توی این پایه باف نمیزنم، به جاش میام 1 و 2 تا پایه قبلتر و یه رج پایین تر که میفته توی همون زنجیره هایی که ما توی لوپ پشتیش باف زده بودیم. به همین ترتیب تا انتها این باف رو شما تکرار کنید. ببینید اینو میبافم، اینو نمیبافم، به جاش میام، ببینید اینجا، و اگر از پایین هم حساب کنید اینجا باف زدم، این یکی رو رها میکنم میام این طرف. پس هم از پایین میتونید حساب بکنید هم از بالا. ببینید حالا میام توی این پایه یکی در میون. در انتهای رج تعداد پایه هاتون رو از بالا که میشمرید باید دقیقاً به اندازه تعداد پایه های رج اول باشه. من تا انتها این باف رو تا اینجا انجام میدم، آخر رو هم بهتون میگم و بعد میریم رج سوم رو با هم میبافیم. خب دارم به انتهای رج نزدیک میشم. این پایه رو هم که میبافم، ببینید به جای اینکه اینجا باف بزنم این پایین باف زدم و بعد میام در نهایت آخرین پایه رجم رو پایه کوتاه میبافم به این صورت. ببینید بچه‌ها این باف به این شکل شد. خب در انتهای هر رج شما یه دونه زنجیره میزنید. زنجیره رو که زدید کار رو برمیگردونید پایه اول. ببینید این زنجیره است بهش کاری ندارم، پایه اول رو پایه کوتاه میبافم. خب پایه دوم رو هم پایه کوتاه میبافم. پس ابتدای هر رج پایه اول و پایه دوم پایه کوتاه بافته میشه. خب و باید تعداد پایه هاتون توی هر رج دقیقاً به اندازه تعداد پایه های رج اول بشه. خب ببینید بچه ها پایه سوم رو به جای این که بیام اینجا ببافم باید 1 2 تا خونه برم اون طرف در، یعنی 2 تا پایه برم اون طرف در. و کجا بافتو میزنم؟ ببینید ما اینجا این پایه رو رها کرده بودیم دیگه، درسته؟ و الان اینجا که کارو برمیگردونم، ببینید من الان این پایه اول و پایه دوم رو بافتم، پایه سوم رو توی پایه اول میبافم یه رج پایین تر. ببینید دقیقاً این رج اولمون بود. خب که من باف زدم میام توی این قسمت که این پایه رو رها کرده بودم قلابم رو اینجا وارد میکنم و نخم رو میگیرم. خب پس ببینید تمام پایه هایی که توی رج قبل رها شده ما زیر اون پایه ها، اینجا رجیه که الان دارم باف میزنم، ولی توی این پایه هایی که به صورت اوری بافته میشه میام توی همون پایه هایی که رها کرده بودم قلابم رو وارد میکنم. ببینید اینو رها کرده بودم، اینو بافته بودم، اینجا پایه رها کردم، ببینید اینجا قلابم رو وارد میکنم و از این طرف کنار این اوری پایه در میاد. خب خیلی آسونه. ببینید من الان این رو نمی بافم، به جاش میام 1 و 2 تا خونه اون طرف در و یه رج پایین تر، دقیقا همون جایی که پایه رو رها کرده بودم قلاب رو وارد میکنم. و بچه ببینید وقتی قلاب وارد میشه از کنار این بافت اوریبمون در میاد و اینجوری میشه که بافتمون حالت ضرب دری به خودش میگیره توی هر رج. خب من الان این رو اینجا بافتم، بعد میام ببینید تمام بافت های پای کوتاه روی این پایه هایی که به صورت اوریب هست. ببینید اینجا من اینو پای کوتاه میبافم، پایه بعدی رو میام و این پایه رو کاری ندارم، میام پایه قبلتر توی رج پایین ترش کناره، ببینید از اینجا قلابم رو وارد میکنم. امیدوارم شما خوب ببینید. ببینید از اینجا قلابم رو که وارد میکنم دقیقاً
کنار این اریب میشه. دقت کنید که قلابتون رو طوری وارد کنید که این بافت اریب وسطش قلاب وارد نشه، اینجوری نشه که باز بشه. خب ما باید این بافت اریب رو این طرف کامل داشته باشیم. خب و اینطوری بافتمون خیلی تمیز و مرتب میشه. حالا من اینو اینجا میبافم. این پایه به جای اینکه اینجا بافته بشه اینجا بافته شد. بعد میام این پایه اریب رو میبینید اینجا این قسمت بالا قلاب رو وارد میکنم و بافتش رو میزنم. خب به جای این پایه میام توی پایه اینو که بافتم، پایه قبلی یه رج پایین ترش، ببینید اینجا میفته. این اون گندمی هست که رها شده و قلاب رو زیر این گندمی وارد میکنم. از این طرف هم کنار این پایه اریب هست. خب این از این پایه رها میشه، اینجا بافتم رو میزنم. برای این پایه میام این طرف و توی بافته ببینید اینجا. خب بچه ها ببینید اگر این نخ دیدنش براتون سخته که چطور بافته میشه، من چون خیلی وقتا که با یه نخ متفاوت از بافت خودم باف میزنم پیام میذارید که کاش که با همون نخ باف میزدی که ما ببینیم به چه صورته. اگر این مدل نخ براتون الان تشخیص پایه ها سخته، من یکی دو رج دیگه هم بهتون میگم، اصلا نگران نباشید. ولی میتونید زیلیوانی بهو رو ببینید، رنگش سبزه، توی همین کانال هستش. یه زیلیوانیه که با همین پترن با مکرمه کتان پنبه بافته شده و اون شاید برای دوستانی که مبتدی هستن بافتش آسون تر باشه. خب این پایه رها میشه، میام توی این پایه اینجا بافتم و میزنم. بعد به جای این پایه میام این طرف همون پایه‌ای که رج قبل رها کرده بودم. ببینید پشتم بهتون نشون میدم که بدونید، وگرنه نیازی نیست شما دائم پشت رو چک کنید. اگر مبتدی هستید حتما دونه دونه چک بکنید. خب من این باف رو بچه ها همینطور ادامه میدم تا انتهای رج. خب ببینید دارم به آخرهای رج نزدیک میشم. این پایه رو هم که به جای این میبافم به صورت اریب و پایه آخر رو هم به صورت پایه کوتاه معمولی بافتم و این از بافت رج سوم. رج چهارم هم با هم ببافیم دیگه خودتون میتونید به راحتی رج سوم رو تکرار کنید. زنجیره زدم، کارو برمیگردونم پایه اول و پایه دوم رو میبافم و پایه سوم رو به جای اینکه اینجا ببافم، ببینید بچه‌ها من دارم توی این رج اینجا میبافم. پایه هایی که میخوام یه رج پایین تر ببافم دقیقاً ببین این پایه رو من رها کرده بودم دیگه. خب زیر این گندمی، ببینید این گندمی اوله، زیر این گندمی ببین اینجا وارد میکنم. توی این رج نمیبافم، میام یه رج پایین تر، اینجا این گندمی هست که رها شده بود، اینجا وارد میکنم قلابمو. اینجا مال رج چهارم هست و این قسمت ببین این پایه بوده که رها شده. خب اینجا وقتی وارد میکنم قلابو میفته کنار این بافت اریبم. خب کنار بافت اریب به همین راحتی. خب پس من اینجا دارم توی یه رج قبل، ببینید کنار بافت اریب رج قبلی میفته اینجا. به همین ترتیب شما بافت رفت و برگشت رو انجام میدید. ببینید اینجا این پایه رها میشه. پایه بعدی، پایه هایی که باف میزنید دقیقاً اون پایه اریب هایی هست که اینجوری این شکلیه. خب و پایه هایی که به صورت اریب باف میزنید پایه رهاهایی هست که پایه هایی که رها شده. ببینید پایه های رها شده هست اینجا، این زیر اینجا قلابم رو وارد و همین باف رو تکرار میکنید و این باف به این شکل پترنش در میاد. ببینید به این شکل پترن در میاد. بعد از اینکه بافتتون رو زدید نختون رو قطع نکنید. در انتهای رج نختون رو قطع نکنید. من نخم تموم شده بود، باید نخ متصل کنم. خب و بعد از این قسمت پایین که باف زدید بیاین اول یه طرف تبله رو اتصالش رو انجام بدید که بهتون آموزش میدم چطور اتصال انجام بدید. خب
این طرف رو اتصالش رو انجام میدید و الان ببینید ظاهرا این کامل اندازه است. خب اگر دیدم یکی دو رنج کم یا زیاد بود، بعد اینجا نه خوب اتصالش رو قطع نکنید، اضافه میکنید یا بازش میکنید، میشکافیدش. من یه طرفش رو اتصالش رو انجام میدم، سایزش رو دقیق اندازه میزنم و طرف بعد اتصالش رو بهتون آموزش میدم. برای تبله ها هم همونطوری که خدمتتون عرض کردم بچه ها، شما باید یا اگر از این تبله ها ندارید بافت مستطیل یا بیضی انجام بدید. شاید برایتون سوال باشه که من به چه صورت این بافت رو انجام بدم، از کجا بدونم که زنجیره های وسط بافت بیضی یا بافت مستطیل به چه صورت هست. یه فرمول بهتون میدم که طبق این فرمول میتونید شما این بافت رو انجام بدید. ببینید تعداد زنجیرهاتون هر چقدر که میخواین تبله کناریتون باشه، من اینو براتون سایز بزنم. اگر بخواین اندازه کار من بشه، این تقریبا نزدیک 18 سانته. خب تقریبا 17 و نیم 17 و 8 همه. خب این طرفش هم ببینید از اینجا تا اینجا نزدیک 8 سانته. خب شما طول و منهای عرض میکنید به اضافه 1 میکنید، یعنی اگر 18 و منهای 8 بکنید میشه 10، به اضافه 1 میکنید میشه 11. شما 11 سانت زنجیره میزنید و طبق فرمول بافت بیضی یا بافت مستطیل بافتتون رو انجام میدید و بعد به اندازه مورد نظرتون در نهایت خواهید رسید. پس طول منهای عرض به اضافه 1. البته این بستگی به دست بافتتون داره. خیلی وقتها که توی گوشه ها که افزایش رو انجام میدید اصلا سایز بافتتون به چه صورته، بعضیا نخو زیادتر میکشن، بعضیا بافتش شلتر هست، بعضیا بافتو فشرده تر میبافن و این به خودتون بستگی داره. شاید نیم سانت تا 1 سانت اختلاف باشه، ولی قاعدش این هست. پس طول و منهای عرض میکنید، بعد به اضافه 1 میکنید. اون اندازه تعداد زنجیره هاتون نیست، سانت زنجیره است. مثلا شاید من 11 سانت رو 20 تا زنجیره بزنم با نخی که دارم، بعضیا شاید با نخ و قلابی که دارن 11 سانت بشه 12 تا زنجیره. خب پس این بستگی به نوع دستبافتتون، نوع نخ و قلاب داره. پس ما روی سایز صحبت میکنیم نه روی تعداد زنجیره. بعضی آخه میپرسن من چند تا زنجیره بزنم. این سوال درست نیست، باید بگین چند سانت زنجیره بزنم. و بعد بافت کفی بیضی و کفی مستطیل رو توی همین کانال، توی کیف هایی که بهتون آموزش دادم داشتید. خب اینو میتونید به همین راحتی پنل های کنارش رو یا تبله های کنار رو خودتون بافت بزنید. اگر نخواسته باشید از تبله آماده استفاده کن. من یه طرفش رو اتصالش رو انجام میدم. اگر تعداد رچ ها کم یا زیاد بود اونو تغییر میدم و اتصال رو بچه از قسمت پایین انجام بدید که اگر نیاز بود که اضافه بکنید در قسمت بالا قبل از اینکه اتصال انجام بشه این قسمت این طرف این قسمت رو من بافت بزنم. نمیدونم احتمالاً اندازه است، اگر یه رنج کم یا زیاد بود اضافه میکنم بافتمو. خب دوستان نازنینم، من این طرف تبله رو بافتم، حالا باید این طرفش رو بافت بزنم. و نکته‌ای که خدمتتون میخوام عرض کنم این هستش که ما این تبله رو به کیف میدوزیم. خب برای اینکه این تبله محکم‌تر بشه شما میتونید یک مرتبه با نخ نامرئی تبله رو به کیف وصل بکنید و بعد روی اون رو با نخی که بافت زدید، حالا اگر مکرم کتان باشه میتونید مجدد دوخت بزنید. اما من به خاطر اینکه میخوام آموزش رو سریع ضبط بکنم با همین نخم بهتون آموزش میدم که چطور دوخت بزنید. خیلی هم آسونه، کار خاصی نداره. شما فقط باید قسمت اتصال رو دقیق و درست انجام بدید. ببینید این طرف رو از اینجا شروع کردم دونه دونه دوختن و این طرف رو هم به همین ترتیب. این نخهای اضافه رو هم در انتهای بافت باید جمع بکنید. نکته‌ای که اینجا اهمیت داره این هستش که وقتی که میخواید تبلتون رو وصل بکنید خیلی نباید از قسمت‌های پایین نختون رو وصل بکنید که این حالت تو رفتگی ایجاد بشه. باید لب به لب کار این رو بذارید و دوختش رو انجام بدید که الان با هم ما این طرف رو انجام میدیم. خب ببینید من باید این رو اینطوری بذارم. خب اون طرف یه مقدار چالشی تر هستش دفعه اول که دارید دوخت میزنید به خاطر اینکه کارتون تخت هست، ولی الان این دیگه جاش مشخص است و شما فقط باید دوخت رفت و برگشتی رو انجام بدید.
قسمت اولین بخش رو که میخواین دوخ بزنید و آخرین بخش رو 2-3 مرتبه دوخ میزنید، بقیهش رو خیلی راحت 1 مرتبه فقط دوخ میزنید. ببینید من لبه کار رو ببینید اینطوری، خب اینجوری میام وصل میکنم. نخی که قطع کردم یکم بلنده، تونم کوتاه‌تر نخم رو قطع بکنم، اما این نخ بر اثر سایش حتی شاید پاره بشه چون نخ کاغذی هستش. البته اون طرفو که دوخ زدم اصلا سایش ایجاد نشد و پاره هم نشد. اما اگر شما دارید برای مشتریتون دوخ میزنید حتما اگر نختون کاغذی هست قبلش با نخ نامرئی 1 دور دوخت رو بزنید و بعد روش رو با این نخی که باف زدید کاور بکنید. ببینید بچه ها، اولین سوراخ تبله رو 2 یا 3 دور میدوزم که این قسمت محکم بشه. خب و در نهایت هم این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. خب به این صورت از همون رجی که رج اول هست. خب بعد میام این طرف، ببینید یه دونه از بافتم میگیرم، یه دونه سوراخ تبله به این صورت و دوختم رو انجام دونه دونه به این صورت دوخت رو انجام میدید. خیلی آسونه دیگه، دوختن کاری نداره واقعا. بعد از اینکه این رو دوخت زدید دوستان نازنینم، ببینید من تا انتها همین رو ببینید اینطوری و دقت کنید که حتما این قسمت تبله روی تبله باشه، پشتش نباشه. خب که وقتی دوخت میزنید دیگه کارتون زیبا بشه. خب بعد از اینکه این رو دوخت زدید به همین صورت دوخت رو انجام دادید، اگر از این ببینید این برای قسمت بالاست که میتونه باریکتر هم باشه. حالا من 2 مدل دارم، ببینم در نهایت کدوم یکی رو بهش وصل میکنم، ولی این رو هم باید بدوزم. خب مشخص میکنم که از کدوم قسمت میخوام مثلا این چقدر فاصله داشته باشه. ببینید این رو هم، اینا همه دوختنی خیلی راحت میشه انجام داد. اول مشخص میکنم که این میخواد چقدر روی کیفم رو بگیره، آیا میخواد بخش زیادی رو بگیره یا یکم کمتر، و به این ترتیب این رو هم میدوزم. اینجا هم از این سگک ها داره و دکمه مگنتی داره که این هم دوختنیه. اینها دیگه کاره سلیقه‌ایه. میتونه یه مدل دیگه هم دارم، حالا دم دست نیست، یه مقدار باریک تره، شاید اون رو وصل بکنم که ابتدای ویدیو بهتون نشون دادم. الان که دارم ضبط میکنم هنوز تصمیم نگرفتم که آیا میخوام این قسمت لبه کیف بزرگ باشه یا یه مقدار باریک تر. در نهایت که این رو انجام دادم بعد اون رو وصل میکنم. وصل کردنم که دیگه خدمتتون عرض کردم. امیدوارم که این آموزش رو بچه‌ها دوست داشته باشید. من اینو تکمیل میکنم که ابتدای ویدیو بهتون نشون دادم. الان یه مقدار کامل توی دوربین هم نیست، ولی امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید و ازش استفاده بکنید. حتما این کیف خوشگل رو ببافید و عکس کار خوشگلتون رو برای من بفرستید. خیلی دوستتون دارم. موفق، پایدار و همیشه شاد باشید.